أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی به نصره العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند در خطبه گذشته ذکر حضرت عمر رضی الله عنه در جریان بود و ذکر غزوات و سرایا را بیان کرده بودم. راجع به غزوه همراه الاسد نقل شده است که بعد از غزوه احد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه برگشتند و کفار به سوی مکه راه افتادند، اما به پیامبر اکرم خبر رسید که قریش قصد دارند بار دیگر هجوم بیاورند. برای جلوگیری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همراه اصحاب خود عازم همراه الاسد شدند. همراه الاسد جایی است که از مدینه بر مسافت 8 مایل قرار دارد. چیزی که در مورد این غزوه حضرت میرزا بشیر احمد نوشته است، قسمتی از آن را اینجا بیان می‌کنم. او می‌فرمایند ظاهراً لشکر قریش قصد مکه را کرده بود، اما این احتمال وجود داشت که این قصدشان برای غافلگیر کردن مسلمانان باشد و مبادا آنان دفعتاً بر مدینه بتازند. بدین سبب آن شب تدارک ناگهانی مدینه دیده شد. اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مخصوصاً محافظت خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرداختند. صبح دم متوجه شدند که این احتمال محض گمان نبود، چون قبل از نماز فجر این خبر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید که بر مسافت چند مایل از مدینه لشکر قریش خیمه زده است و میان سران قریش این بحث داغ بود که از این فتح استفاده ببریم و بر مدینه بتازیم و بعضی از مردم قریش به هم دیگر دانه می زدند که نه شما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را کشتید، نه زنهای مسلمانان را به عنوان کنیز به اسارت در آوردید، نه اموالشان را به یغما بردید، بلکه وقتی شما بر آنها غالب آمدید و فرصت را پیدا کردید که مسلمانان را به خاک یکسان بکنید، آنها را رها کردید برگردید تا بار دیگر قدرت را به دست بیاورند. پس هنوز فرصت دارید، برگردید و بر مدینه بتازید و مسلمانان را ریشه کن کنید. دسته‌ای بر این باور دارد که اتفاقی که افتاد آن را غنیمت بشمارید و به مکه برگردید، مبادا اندک شهرتی که به سبب بردن جنگ به دست آورده اید از دست بدهید و این فتح به صورت شکست مبدل گردد. اما نظر مردم پرشور و آتش‌آمیز پذیرفته شد و قریش برای بازگشت به مدینه آماده گشتند. وقتی این ماجرا به گوش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، ایشان بلا فاصله اعلام فرمودند که مسلمانان باید در حال آماده باش بشوند و این دستور را نیز دادند که جز شاملین جنگ احد نباید هیچ کس همراهی ما بکند. در روایتی این هم نقل شده است که وقتی خبر این مشورت قریش به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، ایشان حضرت ابوبکر و حضرت عمر را فرا خواندند و این موضوع را با آنها در میان گذاشتند. هر دو پیشنهاد دادند که باید تعقیب دشمن بکنیم، باید دنبالشان برویم
پس مجاهدین احد که بیشترشان زخمی بودند روی زخمهای خودشان پانسمان را بستند و همراه سرور خود شدند و نوشته است که در آن موقع مسلمانان به آنچنان فرحت و جوش را افتاده بودند که لشکری بعد از پیروزی تعقیب دشمن می پردازد. بعد از طی مسافت 8 مایل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مقام همراه الاسد رسیدند. آن وقت چون شامگاه بود، وقت شام بود، ایشان صلی الله علیه و سلم دستور دادند که باید چادر بزنند و فرمودند که باید بر مختلف نقاط میدان آتش روشن کرده بشود. پس در یک چشم هم زدن 500 آتش روشن شدند که از مسافت دور هر نظاره کننده را شگفت زده می کنند. غالبا در همان موقع رئیس مشرک به نام معبد از قبیله خزاعه در محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شد و به ایشان راجع به مقتولین احد تسلیت گفت. سپس راه خود را ادامه داد. روز بعدی وقتی به مقام راهوار رسید، او دید که لشکر قریش آنجا چادر زده بود و برای برگشتن به مدینه آماده می شوند. معبد بلا فاصله به پیش ابو سفیان رفت و بهش گفت چه قصد دارید؟ سوگند به خدا من همین الان لشکر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مقام همراه الاسد سر زدم و لشکری با چنین شکوه هیچ وقت ندیدم و به سبب هزیمت احد خجالت میکشند و این قدر پرشور هستند که به محض این که ببیندتان شما را خواهند سوزاند. سخن معبد ابو سفیان و همراهان وی چنان مروب گشتند که قصد برگشتن به مدینه ترک گفتند و فوراً عازم مکه شدند. وقتی این خبر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید که لشکر قریش این طور پا به فرار نهاده، ایشان خدا را شکر کردن و فرمودن این در اصل بیم و ترس و خوف خداوند متعال است که دلهای کفار را در بر گرفته است. پس ایشان در همراه الاسد برای 2-3 روز دیگر اقامت فرمودند. غزوه بنو مستلق این غزوه در ماه شعبان سال 5 هجری اتفاق افتاد. این را غزوه موریسی هم میگویند. در ادامه ذکر این غزوه حضرت میرزا بشیر احمد نوشته است مخالفت قریش روز به روز افزونی پیدا کرد و از دسیسه چینی های خود بسیار قبایل عرب را علیه اسلام و مؤسس اسلام برانگیخته بودند، اما الان عداوتشان این خطر جدید را ایجاد کرده که آن قبایل حجاز که با مسلمانان روابط خوبی می داشتند به سبب فتنه گری قریش علیه مسلمانان شروع به برمیانگیخت. در این راستا اولین قبیله‌ای که دست به کار شد بنو خزاعه بود. یکی از شاخه آن قبیله به نام بنو مستلق تجهیزات هجوم آوردن بر مدینه را آماده کرد و رئیس این قبیله به نام حارس بن ابی زراره به قبایل دیگر این منطقه بازدید کرد و بعضی قبایل دیگر را نیز هم دست خود کرد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این بابت آگاه شدند، ایشان یک صحابی به نام برید بن حصیب را به خاطر جمع آوری اطلاعات و جهت احتیاط به سوی قبیله بنو مستلق فرستادن و به او تاکید کردند که باید هر چه زودتر برگردد از اطلاعات واقعی به ایشان صلی الله علیه و سلم خبردار بکند. وقتی بریده رفت، او دید که واقعا آنجا جمعیت بزرگ گرد آمده بود و آنها به شدت آماده‌اند به حمله بر مدینه را تدارک می‌بینند. او بلا فاصله برگشت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را خبردار کرده. پیامبر اکرم طبق عادت جهت جلوگیری حملهشان مسلمانان را تحریک فرمودند تا به طرف منطقه بنو مستلق روانه بشوند. تعداد زیادی از اصحاب آماده شدند که تا همراهشان بشوند، بلکه یک گروه بزرگ منافقین که قبل از آن هیچ وقت در جنگ شرکت نکرده بود آماده شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابو ذر غفاری را و طبق بعضی از روایات زید بن حارثه را در مدینه امیر مقرر فرمودند و به نام
بلکه یک گروه بزرگ منافقین که قبل از آن هیچ وقت در جنگ شرکت نکرده بود آماده شد. پیامبر اکرم ابوذر غفاری را طبق بعضی از روایت زید بن حارثه را در مدینه امیر مقرر فرمودند و به نام خدا در ماه شعبان سال 5 هجری از مدینه راه افتادند. در ارتش فقط 30 تا اسب بودند. البته تعداد شترها کم زیاد بود. مسلمانان بر همین اسبها و شترها نوبت به نوبت سوار می شدند. در راه مسلمانان جاسوس کفار را دستگیر کردند و به تحویل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دادند. ایشان بازجویی کردند که آیا او واقعا جاسوس است. سپس خواستند که ازش راجع به کفار اطلاعات را دریافت بکنند، اما او چیزی را فاش نکرد و چون رفتارش مشکوک بود بدین سبب تحت قانون مرسوم جنگ حضرت عمر او را کشت و بعد از این لشکر اسلامی پیش قدمی کرد. بنو مستلق وقتی از ورود مسلمانان مطلع شد و این خبر هم به آنها رسید که جاسوسشان کشته شده است، خیلی بی‌مناف شدند، چون خواسته ایشان این بود که فرصتی پیدا بکنند که ناگهان بر مدینه بتازند، اما به علت بدار مقصی رسول الله صلی الله علیه و سلم تدبیرهایشان به آنها بازگشتند و خیلی بی‌مناف شدند و قبایل دیگر که به کمک شان رسیده بودند تحت تصرف خداوند متعال قرار گرفتند و چنان سراسیمه شدند که بیدرنگ آنها را رها کرده و به خانه های خود بازگشتند. اما قریش بنو مستلق را بر عداوت مسلمانان چنان جسور کرده بودند که با وجود این همه اتفاقات از قصد جنگ دست نکشیدند و با آمادگی کامل در برابر لشکر اسلامی صف آرا شدند. وقتی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم به مقام مریسی رسیدند که نزد آن بنو مستلق چادر زده بودند، دستور اقامت را دادند. مریسی جایی نزد ساحل دریا و درمیان مکه و مدینه است. بعد از صف آرایی و تقسیم پرچم و غیر ایشان صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر دستور دادند که پیش برود و جلو برود و در بنو مستلق این اعلام بکنند که اگر هنوز دست از عداوت اسلام بکشند و دولت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بپذیرند به آنها امان داده خواهد شد و مسلمانان برخواهند گشت. اما آنها به شدت انکار کردند و برای مبارزات و برای جنگ آماده گشتند. حتی نوشته است که در این جنگ اولین تیر از سوی یکی از آدمهای ایشان پرتاب کرده شد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتارشان را دید، به اصحاب دستور جنگ را دادند. جنگ از طرف مخالفین و دشمن شروع شده بود. تا مدتی میان هر دو طرف سلسله تیرباران ادامه داشت، اما بعد از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اصحاب دستور دادند که باید دفعتاً بتازید و در نتیجه این حمله ناگهانی آنها زیاد دوام نیاوردند، اما مسلمانان با چنان زیرکی آنها محاصره کردند که ناچار شدند که تسلیم بشوند. این جنگ با کشته شدن یک مسلمان و 10 کفار به پایان رسید، اما این احتمال وجود داشت که وضعیت بیمناکتر از این صورت خواهد گرفت. حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب سیرت خاتم النبیین می نویسد در این موقع این ذکر هم ضروری است که راجع به این غزوه در صحیح بخاری یک روایت نقل شده است که پیامبر اکرم بر قبیله بنو مستلق تاختند در حالی که آنها غافلگیر بودند و جانوران خود را آب می‌خوردند. اما اگر تعمق بکنیم در این نتیجه خواهیم رسید که این روایات ضد روایات مورخین نیست، بلکه در حقیقت این 2 روایات مربوط به 2 وقت مختلف است. این رخدار بدین قرار است که وقتی لشکر اسلامی نزد قبیله بنو مستلق رسید، آنگاه افراد قبیله نمی‌دانستند که مسلمانان خیلی نزدیک رسیدند، هرچند که بابت حمله لشکر اسلامی آگاه بودند، اما راحت و بی نظم بودند و راجع به همین وضع در روایت صحیح بخاری اشاره شده است. ولی وقتی خبر ورود مسلمانان به آنها رسید، آنها بیدرنگ طبق آمادگی قبلی صف آرایی شدند و برای مبارزه آماده گشتند و مورخین همین موضوع را بیان کردند و علامه ابن حجر و بعضی از
پژوهشگران دیگر همین شرح را ارائه داده اختلاف از میان برداشتن و همین تشریح و تفسیر درست به نظر می رسد. هنگام برگشتن از غزوه بنو مصطلق حادثه‌ای رخ داد. راجع به آن رخداد در صحیح مسلم این روایت نقل شده است که حضرت جابر بن عبدالله بیان می‌کنند که ما همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در یک غزوه یعنی غزوه بنو مصطلق شرکت کرده بودیم که یکی از مهاجرین به پشت یک انصار ضربه زد. انصاری گفت ای انصار و مهاجر گفت ای مهاجرین، یعنی هر دو افراد گروه خود را از انصار و مهاجرین را فرا خواندند تا به دادشان برسند. این موضوع به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید و پیامبر اکرم غوغایشان را شنیدند و ایشان فرمودند ای این صداهای جاهلیت برای چی است؟ و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفته شد که یا رسول الله یکی از مهاجرین بر پشت یکی از انصار زد. ایشان فرمودند این کار زشت را باید ترک بگوید. درگیر شدن بر سر امور بی‌ارزش از لغویات است. عبدالله بن ابی آنجا حضور داشت. وقتی این را شنید گفت که آنها این کار را کردن که یک مهاجر بر پشت یک انصار زد، گرچه یک یا دو سیلی زد، اما سوگند به خدا وقتی ما به سوی مدینه برخواهیم گشت حتما معززترین شخص نعوذ بالله خوارترین شخص را از آنجا بیرون خواهد کرده. حضرت عمر عرض کرده یا رسول الله اجازه بدهید گردن این منافق را بزنم. آن وقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود باید ببخشی. مبادا مردم شروع به حرف زدند که محمد صلی الله علیه و سلم رفیقان خود را می کوشد. شرح این اتفاق و واقعه در کتاب سیره خاتم النبیین این طور نوشته است: به هر حال راجع به ایام‌های واپسین زندگی عبدالله بن ابی در سیره ابن هشام نوشته است که از این به بعد وقتی عبدالله بن ابی سخن ناسزاوار را به میزد، قوم خودش او را ملامت می کرده. پیامبر اکرم وقتی از وضعیت باخبر شدن به حضرت عمر بن خطاب فرمودن ای عمر اگر آن روزی که تو از من در مورد به قتل رساندن و اجازه خواستی با تو موافقت می کردم، مردم به من اخم می کردن، اما اگر کنون به همین مردم دستور قتل وی بدهم خود آنها وی را خواهند کشت. کسانی که ازش حمایت می کردن امروز به سبب صبور بودن ما و آشکار شدن اوضاع وی برخلاف وی شدن می توانند سر وی را ببرند. حضرت عمر گفت سوگند به خدا من متوجه شدم که به دون تردید از لحاظ برکت سخن پیامبر از سخن من ارجح‌تر بود. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز میت رئیس المنافقین عبدالله بن ابی بن سلول را شروع به اقامه کرد، حضرت عمر گفت خداوند شما را از خواندن نماز میت منافقین من نموده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند به من اختیار داده شده است که برایشان بخشش بطلبم یا نطلبم. بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز میت وی را اقامه کرد. بعد از این وقتی خداوند متعال خواندن نماز میت چنین نوع افراد را کاملا قطعاً من کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از اقامه کردن نماز میت منافقین از دست کشیدند. ابو سلمہ از حضرت جابر بن عبدالله روایت کرد حضرت عمر بن خطاب در روز غزوه خندق بعد از غروب آفتاب آمد و به کفار قریش شروع به ملامت کرد و گفت که یا رسول الله نتوانستم نماز عصر را بپا کرد حتی خورشید نزدیک به غروب است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود سوگند به خدا من هم نخواندم. آن وقت ما به طرف بتان راه افتادیم. بتانی که از وادی مدینه است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای نماز وضو گرفت و ما هم همینطور و بعد از غروب آفتاب نماز عصر را خواندیم. سپس ایشان صلی الله علیه و سلم نماز مغرب را خواندند. این روایت در صحیح بخاری نقل شده است. در این مورد مردم
این بحث میکنند که در جریان غزوه خندق پیامبر اکرم و اصحاب وی چند تا نماز نتوانستند بخوانند. در این باب روایت های متعدد یافت می شود. یک روایت بدین قرار است حضرت جابر بیان کرد که در روز خندق حضرت عمر کفار را شروع به نکوهیدن کردند و گفت که نتوانستم نماز عصر را بخوانم حتی آفتاب غروب کرد و میگوید که آن هنگام معاذم بتان شدیم و ایشان بعد از غروب آفتاب نماز عصر را خواند، سپس نماز مغرب را خواند. این روایت نیز در بخاری نقل شده است، یعنی در اولین روایت این نوشته است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نیز همراه بودند. علاوه بر این حضرت علی تعریف کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هنگام غزوه خندق فرمود برای این کفار خانه هایشان و قبرهایشان را از آتش هرکن آنها ما را مشغول کردند و فرصت خواندن نماز وسطی را ندادند حتی آفتاب غروب کرد. علاوه بر این ابو عبیده بن عبدالله از پدر خود روایت میکرد. روایت حضرت علی هم در صحیح بخاری نقل شده است. ابو عبیده بن عبدالله روایت میکند در روز غزوه خندق مشرکین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم راز خواندن 4 نماز باز داشتند تا وقتی که هر چه کرد که خداوند متعال خواست از شب گذاشت. راوی میگوید که حضرت بلال طبق فرمان نبوی اذان گفت، سپس ایشان برای اقامه گفتن ارشاد فرمودند و نماز ظهر اقامه کردند و بعد از آن برای اقامه ارشاد فرمودند و نماز عصر اقامه کردند و سپس برای اقامه ارشاد فرمودند و نماز مغرب را اقامه نمودند و بار دیگر ارشاد فرمودند که اقامه گفته بشود. نماز عشا را اقامه کردند. این روایت از مسند احمد بن حنبل است. حضرت مسیح موعود علیه السلام تمام این روایت را ضعیف قرار داده. فقط یک روایت که در آن به پای نماز عصر کمی بعد از وقت معین و متعادل مذکور است صحیح و درست قرار داده‌اند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در ادامه پاسخ اعتراض کشیش فتح مسیح که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جنگ خندق 4 نماز را قضا کردند می‌فرماید این وسوسه شیطانی شماست که به وقت حفر کردن خندق 4 نماز قضا شدن. این اولین سخن بر غلط علمی شما دال است که وحی قضا را به کار برده است. این ندان وحی قضا بر پا داشتن نماز دلالت می‌کند، نه بر ترک گفتن نماز. ترک نماز بر قضای نماز هرگز دلالت نمی‌کند. اگر نماز کسی ترک بشود آن را فوت میگویند، یعنی نماز فوت شد. بدین سبب در اثبات ادعای خود ما جایزه 5000 روپیه را تبلیغ کرده بودیم. این چنین مردم احمق که از معنای وحی قضا نابلد هستند و کسی که نتواند واژه ها را بر محل آن به کار ببرد آن ندان چطور لیاقت دارد که بر نکات باریک انتقاد و خردگیری بکند. تا جایی که موضوع مربوط به این است که هنگام حفر کردن خندق 4 نماز جمع کرده شدن، پاسخ این وسوسه احمقانه بدین قرار است که خداوند متعال می‌فرماید یعنی در دین اجبار نیست، یعنی چنین اکراه و سختی نیست که موجب نابودی انسان بشود. بدین علت او هنگام نیاز و بلاها دستور جمع کردن و کسب کردن نماز را داد. ولی در این راستا در هیچ حدیث معتبر و موثق ذکر جمع کردن نماز 4 نماز یافت نمی شود، بلکه در کتاب فتح الباری که شرح صحیح بخاری است نوشته است که واقعی اینطور رخ داد بود که یک نماز یعنی نماز عصر در آخر وقت خوانده شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام مخالف را مخاطب کرده فرمودند اگر شما پیش من حضور داشته بودید از شما خواهیم پرسید که آیا این روایت متفق علیه هست که 4 نماز فوت شده بودند؟ 4 نماز مطابق به شریعت میتوان جمع بشود، یعنی نماز یعنی ظهر و عصر و مغرب و عشاء. بله، یک روایت ضعیف وجود دارد که طبق آن نمازهای ظهر و عصر و مغرب و عشاء با هم جمع کرده شدند، اما دیگر احادیث صحیح این دیدگاه را رد می‌کنند و فقط همین امر به اثبات می‌رسد که نماز عصر در آخر وقت خوانده شده. در مورد هویت حضرت عمر بابت صلح حدیبیه چیزی که نوشته شده رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عمر را خواندند و به مکه فرستادند، چون
به اشراف قریش بگویند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تشریف آورده‌اند. حضرت عمر فرمودند که به جان من از دست قریش در خطر است، چون آنان از حال من آگاه هستند، از وضعیت من آگاه هستند که من با آنان چه قدر عداوت دارم و چه قدر سختی میکنم. از قوم بنو عدی من هیچ کس در مکه نیست که من را امان بدهد. به خاطر این ایشان اظهار ترس کردند. طبق روایتی حضرت عمر آن موقع در خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم این هم عرض نمودند که یا رسول الله، اگر شما دوست دارید من پیش آنان می روم. تا آن موقع رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی نفرمودند. حضرت عمر عرض نمودند که من برای شما فردی پیشنهاد می کنم که پیش آن عزیز است، یعنی حضرت عثمان بن عفان. رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت عثمان را طلبیدن احضار کردند و پیش ابو سفیان و اشراف قریش فرستادند تا عثمان به آنان اطلاع بدهد که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای جنگ نیامدند، ایشان فقط برای زیارت کعبه آمدند. شرح این در ذکر حضرت عثمان بیان شده است. حضرت میرزا بشیر احمد نوشتند که موقعی که شرایط صلح حدیبیه نوشته می شدند، آن موقع ابو جندل پسر سهیل بن عمر در سلاسل بسته به آن مجلس رسید. آن نوجوان را اهل مکه به سبب مسلمانان شدن زندانی کرده بودند و به عذابی مبتلا کرده بودند. وقتی او با خبر شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزدیک مکه آمده اند، او از زندانی قریش فرار کرد و حدیبیه رسید. آن زمان پدرش داشت از این شرط را می نوشت که هر فردی از مکه به مسلمانان خواهد آمد، خواه مسلمانان باشد یا برگانده بشود. ابو جندل خودش را جلوی مسلمانان داد و گفت که من را به سبب مسلمانان شدن عذابی میرسانند و به خدا من را در امان بگیرید. مسلمانان با دیدن این منظر لرزیدند، اما سهیل مصر شد و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفت. این اولین ابو جندل خودش را جلوی مسلمان انداخت و گفت که من را به سبب مسلمان شدن عذابی میرسانند، به خدا من را در امان بگیرید. مسلمانان با دیدن این منظره لرزیدن، اما سهیل مصر شد و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که این اولین مورد طبق قرارداد است و شما این فرد را به من تحویل بدهید. ایشان فرمودند که اکنون قرارداد به تکامل نرسیده است، اکنون این امر نهایی نشده است. سهیل گفت که اگر ابو جندل پس نکرده شد، برگردانده نشد، در آن صورت این قرارداد بسته نمی شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که این امر را رها کن و به طور احسان ابو جندل را تحویل ما بدهید. سهیل گفت که هرگز این طور نمی شود. ایشان فرمودند که پافشاری نکنید، حرفای من را قبول بکنید. سهیل گفت که این امر را قبول ندارم. آن موقع ابو جندل با صدای بلند به مسلمانان گفت که آیا برادر شما به این وضعیت درد ناک برگردانده بشود؟ این امر عجیبی بود که ابو جندل از رسول الله صلی الله علیه و سلم تقاضا نکرد، بلکه از عامه المسلمین فریاد کرد که او می‌دانست که پیامبر اکرم هرچه قدر دل نرم دارند، اما قرارداد خواهند بست. اما از عامه المسلمین توقع داشت که شاید به سبب حمیت درد زمانی که این شرایط نوشته می شوند راه حل تلاش می کنند تا او رهایی به دست آورد. اما مسلمانان نمی دانستند خلاف خواسته پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قدمی بردارند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کمی ساکت ماندند. پس از آن به ابو جندل به الفاظ دردناک فرمودند که ای ابو جندل، صبر کنید و به خدا نگاه کنید. خداوند برای شما و افراد ناتوان دیگر راه دیگر را باز می کند، اما ما این موقع مجبور هستیم، چون
با اهل مکه قرارداد بستیم و نمیتوانیم خلاف این قرارداد قدمی برداریم. مسلمانان این منظره را نگاه می‌گردند و به سبب حمیت مذهبی خونی در چشمان آنان بود، اما جلوی رسول کریم صلی الله علیه وسلم ساکت بودند. حضرت عمر نتوانستند ساکت بمانند. ایشان نزدیک رسول الله صلی الله علیه و آمدند و به صدای لرزان فرمودند که آیا شما رسول برحق خداوند نیستید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و فرمودند که بگین من هستم. حضرت عمر فرمودند که آیا ما برحق نیستیم و دشمن ما باطل است؟ رسول الله صلی الله علیه و فرمودند که به یقین اینطور است. عمر گفت که پس چرا ما این رسوایی درد مورد دین تحمل بکنیم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و وضعیت عمر را دیدند و به اختصار فرمودند که ای عمر، ببینید من رسول خداوند هستم و من رضای خداوند را میدانم و خلاف آن کاری انجام نمیدهم. او یاور من است، یعنی خداوند یاور من است. اما تلاطم حضرت عمر در هر لحظه بالا رفت. ایشان گفتند که آیا شما به ما نگفته بودید که ما طواف بیت الله انجام بدهیم؟ ایشان فرمودند که بله من گفته بودم. و آیا من این هم گفته بودم که در این سال طواف بیت الله انجام بدهیم؟ عمر گفت نخیر. ایشان فرمودند که پس انتظار بکشید، انشالله به مکه وارد می شوید و طواف کعبه هم انجام می دهید. اما به سبب جوشی حضرت عمر آرام نگرفتند، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاصی داشتند و به خاطر این حضرت عمر از آنجا رفتند و پیش حضرت ابوبکر آمدند و با ایشان هم با جوش حرف زدند. حضرت ابوبکر هم آنچنان پاسخ دادند و نصیحت کردند. ببینید عمر مواظب باشید، به رکاب رسول خدا دست گذاشتید و آن را به زور بگیرید، چون به خدا دستم به شخصی دادم که به هر حال راستگوست. حضرت عمر میگویند که من به سبب جوشی تمام این حرف زدم، اما بعداً خیلی پشیمان شدم و زیادی برای توبه خواندم، یعنی صدقات و روزه و نماز نفل خواندم و بردگان را آزاد کردند تا این لکه ضعف من پاک بشود. حضرت خلیفه مسیح الرابع در سخنرانی پیش از خلافت خود به موقع جلسه سالیانه بابت این هم کرده بودند. قسمتی از آن اینجا بیان میکنم. ایشان فرمودند که در این شکی نیست که صدای درد و کرب از دل حضرت عمر به نحو سوال بیرون آمد و در سینه های دیگران هم بود. در این هم شکی نیست که حضرت عمر جوشی را به زبان آوردند. آنها تنها جوش ایشان نبود بلکه دیگران هم داشتند و به سینه های صدها نفر بود. اما حضرت عمر جرأت اظهار کردن و اشتباهی شد. بعداً حضرت عمر هم پشیمان شدند. روزه ها گرفتند و صدقات دادند و استغفار کردند و جای سجره را ترک کردند، اما باز هم تشنگی و پشیمانی از بین نرفت. اضطراب حدیبیه معمولی بود که به زودی رحمت‌هایی که از آسمان نازل گردیدند این را به خوشحالی مبدل ساخت. اما اضطرابی که به سبب سوالها در دل حضرت عمر ایجاد شد آن دائمی شد و هیچگاه آن را فراموش نکردند. همیشه با حسرت میگفتند که کاش از رسول الله صلی الله علیه و سوال نمی‌کرد. میگویند که بارها فکر می‌کردم که حضرت عمر به بستر مرگ ورد لا اله و لا اله می کردند که ای خدا من از تو اجر نیکی ها طلب نمی کنم. در بستر مرگ ورد لا یا ولا علیه می کردند که ای خدا من از تو اجر نیکی ها طلب نمی کنم، تو فقط خطاهای من را ببخش. اون موقع از تمام خطاها فقط فکر یک خطای ایشان را مسترب میکرد که موقعی حدیبیه سرزد شد. هنگام نوشتاری صلحنامه راز کیفیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با نگاه کردن وضعیت اضطراب
صحابه را آقای پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و جز رفیق اعلی هیچ کس خبر نداشت. اما 3 جمله در پاسخ به سوال حضرت عمر از زبان مبارکشان گفته شد برای اهل تفکر چیزهای زیادی داشت. به موقع صلح حدیبیه قراردادی که بین مسلمانان و قریش بسته شد روی آن امضای حضرت عمر هم بودند. در مورد این حضرت میرزا بشیر احمد نوشته که 2 کپی از این قرارداد گرفته شد و به عنوان گواه چندین افراد از هر 2 گروه روی آن امضا کردند. کسانی که از بین مسلمانان امضا کردند حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت عبدالرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص و ابو عبیده بودند. بعد از پایان قرارداد سهیل 1 کپی از قرارداد گرفته و به مکه رفت و کپی دوم پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم ماند. در مورد برگشت از صلح حدیبیه در سیرت خاتم النبی نوشته است که بعد از انجام قربانی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمان برگشت دادند. 20 روز در حدیبیه سپری کردند. وقتی ایشان به موقع برگشت نزدیک کرالغمیم رسیدند، اصفهان 103 کیلومتر از مکه فاصله دارد و کرالغمیم 8 مایل از قرا یک وادی است. موقع شب بود و ایشان اعلام فرمودند که تمام اصحاب را جمع کردند و فرمودند که امروز یک سوره بر من نازل گردید که از تمام چیزهای جهان محبوب است. آن سوره بابت فتح، سوره فتح بود. آیه های سوره فتح هستند و این ذکر ادامه دارد و در 28مین آیه این است که ای رسول، تو را پیروزی بزرگ دادیم تا ما برای تو آنچنان زمان را به اندازیم که خدا گناه تو را آنچه پیش از این بوده و آنچه پس از این باشد برای تو بیامرزد و نعمت خود را بر تو تمام بکند و تو را به صراط مستقیم راه نماید و خدا را یاری پیروزمندانه می کند. خدا رؤیای پیامبرش را به صدق پیوست که گفته بود چون اکنون انشالله به ضروری در حالت امر به مسجد حرام وارد خواهد شد و قربانی در راه خدا انجام بدهید و موهای سر را کوتاه کنید یا خواهید کرد و شما هیچ ترس نداشته باشید. یعنی اگر شما در همین سال به مکه وارد می شوید، در آن صورت این ورودی امن نباشد بلکه ورود منجر به جنگ و خونریزی خواهد بود. اما خداوند رؤیای ورودی با امنیت نشان داد. به خاطر این خداوند در نتیجه این قرارداد اوضاع را پر امن کرد و شما به زودی طبق رؤیای خداوند در حالت امن مسجد حرام وارد خواهید شد. بنابراین همینطور رخ داد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم این آیه جلوی صحابه مطرح کردند، چون تا اکنون در دل برخی صحابه رنج صلح حدیبیه بود و بیقرار شدند که به ظاهر ما ناکام شده برمیگردیم و خداوند ما را مژده پیروزی میدهد. برخی اصحاب عجله کردند و گفتند که آیا این پیروزی است که ما از طواف بیت الله مرحوم گشته برمیگردیم؟ وقتی این حرفا پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رسیدن و ایشان خیلی ناراحت شدند و بودند در سخنرانی پرجوش فرمودند که این اعتراض بیهوده است و اگر تفکر بکنیم صلح حدیبیه در واقع برای ما پیروزی است. قریش خلاف ما برای جنگ آماده بودند. آنان جنگ را ترک کردند و قرارداد امنیت بستند و قول دادند که درهای مکه برای سال آینده برای ما باز می کنند
و ما با امن و سلامتی از فتنه های قریش مسون شدیم و با مژده پیروزی داریم و برمیگردیم. پس به یقین این فتح عظیم است. آیا شما آن منظره را فراموش کردید وقتی همین قریش را در احد و احزاب خلاف شما جنگ کردند و زمین با وجود فراخی تنگ شده و چشمان شما ترسیدند و جگر به هلاک آمدند؟ اما امروز همین قریش با شما قرارداد امنیت بستند. صحابه عرض نمودند یا رسول الله ما درک کردیم، ما فهمیدیم که جایی که نگاه شما میرسد تا آنجا نگاه ما نمیرسد. ما اکنون ما درک کردیم که در واقع این قرارداد برای ما فتح بزرگ است. حضرت عمر قبل از این سخنرانی پیامبر اکرم صلی الله علیه و در حالت اضطراب بودند، بنابراین خودشان فرمودند که به موقع برگشت حدیبیه وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و به مسافرت شب بودند و آن موقع در خدمتشان حاضر شدم و می‌خواستم که در حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و چیزی بگویم، اما ایشان ساکت ماندند. من 2-3 بار عرض نمودم اما ایشان همواره ساکت ماندند. من به سبب سکوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و بسیار رنج بودم و در نفس خود گفتم که ای عمر تو هلاک گشتی، که من 3 بار پیامبر اکرم صلی الله علیه و را خطاب کرده اما ایشان حرفی نزدند. بنابراین من از جمع مسلمانان جلو رفتم و مضطرب شدم که ماجرا چیست. ترسی که داشتم که بابت من آیه‌ای قرآنی نازل نگردد. در این هنگام فردی صدا کرد که عمر را پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را خواستند. من گفتم که در مورد من آیه قرآنی نازل گردیده است. بنابراین به زودی در حالت نگرانی در خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم حاضر شدم و سلام عرض کردم و در پهلوی ایشان آمدند. ایشان فرمودند که سورت بر من نازل گردیده است که تمام جهان محبوب تر است. سپس ایشان آن سوره را تلاوت فرمودند و حضرت عمر عرض نمود که آیا در واقع این پیروزی اسلام است؟ ایشان فرمودند که به یقین این پیروزی ماست. آن موقع حضرت عمر آرام گرفتند و ساکت شدند. بعد از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و به مدینه برگشتند. حضرت مسلم عود رضی الله عنه فرمودند که به موقع صلح حدیبیه رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم با مشرکین مکه صلح کردند و به سبب آن بین اصحاب بیقراری ایجاد شد و فردی مانند حضرت عمر پیش رسول الله صلی الله علیه و آله رفت و عرض نمود که یا رسول الله آیا خداوند به شما وعده نکرده بود که ما طواف کعبه میکنیم؟ آیا برای اسلام غلبه نیست؟ رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که چرا که نه؟ حضرت عمر فرمودند که پس چرا ما در حالت ترس صلح کردیم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند بی تردید خداوند وعده کرده بود ما طواف انجام بدهیم، اما قرار نبود که در همین سال انجام بدهیم. این ذکر ادامه دارد. انشاءالله ذکر حضرت عمر در آینده بیان خواهم شد. اکنون ذکر برخی مرحومین میکنم و نماز میت قائم خواهم کرد. اولین ذکر ملک محمد یوسف است. ایشان افسر بخش زود نویسی بودند. ایشان در سن 83 سال 6 سالگی در گذشتن انا لله و انا الیه راجعون ایشان در خاندان خود تنها احمدی بودند. ایشان در سال 1952 احمدیت قبول کرده. برادر بزرگشان او را در اداره قطار کارمند کرد و او آن زمان آنجا مهندس ارشد بودند و میر حمیدالله احمدی آنجا می آمدند و تبلیغ می کردند. ایشان با خواندن الفضل احمدی شدند و وقتی به ایشان را از این خبر شد و آنان ایشان را ترساندند و تهدید کردند که ایشان را می کشند و ایشان تا احمدیت را ول کنند. اما ایشان خانه خیش را رها کردند و احمدیت را ول نمی کردند. وقتی خطر زیادی دیدند و خانه خود را ول کردند و مادرشان به موقعی شب گفت که از اینجا بروید و هیچگاه برنگردید وگرنه تو را میکشند. ایشان در دانشگاه پنجاب در اسلامیات فوق لیسانس گرفتند و در سال 1958 در جامعه احمدی ثبت نام کردند و در سال 1963 از جامعه فارغ التحصیل شدند. آن زمان مفتی ملک سیف الرحمن مفتی سلسله بودند و ایشان در دفتر افتاء تعیین شدند و در سال 1967 ایشان در بخش زودنویسی تعیین کردند و جناب مولانا محمد یعقوب طاهر افسر بخش درگذشتند. آن موقع حضرت خلیفة المسیح ثالث ایشان را به جای ایشان تعیین نمودند. ایشان تا سال 1985 افسر بخش بودند. ایشان
در بخش زودنویسی مسئولیت آمادگی گزارشات از خطابات خلیفة المسیح و دیدار داشتند. در سال 1978 کنفرانس کسر صلیب در لندن برگزار شد و حضرت خلیفة المسیح الثالث رحمه الله در آن شرکت نمودند. ایشان همراه حضور انور بودند و گزارش آماده کردند. ایشان با حضرت خلیفة المسیح رابع در آمادگی سوانح فضل عمر کمک کردند و حضرت خلیفة المسیح رابع از ایشان به نحو احسن ذکر کردند. حضرت خلیفه چهارم مسیح در سال 1983 به استرالیا و سنگاپور بازدید کرد. ملک یوسف سلیم هم همراهش بود و بعد از هجرت کار آمادگی و تهیه نوار خطبات را به نحو احسن انجام داد و خود به فیصل آباد رفته چون محتاطانه انجام میداد. به خاطر این در خانه کسی نوار صوتی تهیه می کرد و بعداً پس می آورد. وی چند سال به عنوان مبلغ هم در میدان عمل فعالیت می کرد. در بنیاد طاهر بر موضوع خطبات طاهر توفیق خدمت یافت. در اداره منشی خصوصی گزارشات شورا را می نوشت. به هر حال بعد از بازنشستگی مدام باز استخدام می شد. بعداً به سبب مریضی در سال 2013 از کار مرخصی گرفت. 2 بار ازدواج کرد. از ازدواج اول یک دختر به دنیا آمد و بعد از این همسرش درگذشت و بعداً از ازدواج دوم 2 پسر و 3 دختر دارد. دختر قدسی محمود می نویسد که پدر ما با خداوند وصل بود و به ما هم توصیه می کرد و زیاد به ما توصیه می کرد. برای خواندن نماز بسیار تاکید می کرد. اگر کسی نماز دیر می خواند ناراحت می شد و تهجد بسیار گریه می کرد. هر روز یک پاره از قرآن تلاوت می کرد و در مریضی هم عمل کرده و همین بود که مدام می پرسید که آیا نماز وقت فرا رسیده یا نه. به نماز بسیار اهمیت می داد. اطاعت و محبت با خلافت در وجود ما پیدا کرد. با خلافت بسیار محبت می کرد. می گفت که تمام برکات در اطاعت خلافت نهاده شده است. برای احمدیت مشکل های بزرگ تحمل کرد. رشید طیب معاون منشی خصوصی می نویسد که زمان خلافت سومین آقای میرزا سلیم در شعبه زودنویسی استخدام شد. در این شعبه عرصه طویل توفیق خدمت یافت و سخنرانی ها را به شکل تحریر در می آورد. برای روزنامه الفضل گزارشات تهیه می کرد. با مسئولیت کامل و روش منظم و روش عالی کار می کرد. سطح ادبی هم بسیار ظریف بود و همان گونه که من گفتم با خلیفه سوم مسیح و چهارم هم در کاروان خارجی فرصت پیدا کرد. با خرده‌بینی کار خود انجام میداد. هر یک واژه را با بسیار دقت و تدبر و محتاطانه می نوشت و دعا هم می کرد که مبادا از مفهوم اصلی خارج شود. و وقتی در سال 2013 بازنشست شد باز هم اگر در گزارشات شورا مشکلی پیش می اومد هر موقع در اداره منشی خصوصی وی را فرا می خواند همیشه تشریف می آورد و درباره این می گفت که این برای من خوشبختی است. در ذهن من هم در باره وی همین نقش است که یک شخصیت عرومی و مشغول به کارهای خود بود و حق که وقف را ادا کرد و با سکوت تمام کارها را انجام میداد. هیچ مطالبه ای نمی کرد. ساده زیست بود. خداوند متعال رفتار مغفرت و رحم کند و اولاد وی را هم توفیق بدهد که کارهای خوب وی را ادامه بدهند. ذکر دوم متعلق به آقای شعیب احمد وقف زندگی است که پسر آقای بشیر احمد کالا افغان مرحوم درویش قادیان بود. در سن 56 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. در سال 1987 در سلسله استخدام شد. در اداره های مختلف صدر انجمن احمدیه به عنوان کارمند و رئیس و ناظم توفیق
خدمتیار مسئول اداره اولیا جلسه سالیانه ناظر بیت المال خرج و ناظم وقف جدید مال و رئیس صدر خدام الاحمدی هند توفیق خدمت پیدا کرد. زمان خدمت وی بیش از 33 سال می باشد. عبادت را با بسیار دقت به جا می آورد. در ادای نماز تهجد و نوافل با عیده بود. سطح اطاعت از خلافت هم بسیار عالی بود. همیشه می گفت که ما باید به هر راهنمایی و هدایت فوری عمل بکنیم. مطالعه عمیق قرآن داشت. کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام با خلفای احمدی مطالعه کرده بود. اطلاعات دینی بسیار عمیق داشت. فن سخنرانی به هر موضوع و عنوان داشت. بسیار خوش‌طبع و آدم اجتماعی بود. با هر کشت مردم محبت می‌کرد. مراقب نیازمندها و زیردستان را بود. در قادیان هر شخص خیلی ازش ستایش می‌کند. انسان با همت و شاکر بود. مرحوم موسی بود. در بازماندگان به جز همسر 2 پسر به یادگار گذاشت. آقای جلال الدین نیز داماد صدر انجمن احمدی قادیان بود. رفیق بیگ ناظر بیت المال آمد قادیان می نویسند که با وی 17 سال در مجلس خدام الاحمدی هند و دفتر جلسه سالیانه قادیان توفیق خدمت یافت. وی با عمل کرده خود همکاران خود را متاثر می کرد و در دوران جلسه سالیانه تا ساعت 3 و 4 در دفتر می ماند و جای اسکان را بازدید می کرد. اگر کمی و کاسکی می دید فوری درست می کرد. مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام را به خوبی مراقبت می کرد و اگر کارمندی زیاده روی می شد خود به خود از مهمانان معذرت می طلبید. شوهر خواهر نوشت که من در دنیا با هیچ کس دشمن نبودم. کارمند وکالت مال تحریک جدید می نویسد که بازدید 75 روزه استان وی در کرالا تامل نادو در هند. در همین دوران وقتی مریض شدم این گونه ازم مراقبت می کرد که والدین می کنند. خداوند متعال با مرحوم رفتار مغفرت و رحم کند. و به بچه ها و همسر را صبر و حوصله ببخشد و توفیق ادامه کارهای خوب را بدهد. ذکر بعدی متعلق به مقصود احمد بطی است که مبلغ قادیان بود. 18 می در سن 52 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. این مرحوم از جماعت احمدی چارکوری راجوی استان جموں کشمیر بود. زمان خدمت وی محیط به 30 سال است. وی رئیس لکھنؤ و تقریبا 1 سال به عنوان مسئول سرینگر توفیق خدمت یافت. از سال 2017 تا وفات به عنوان کامل قاضی مرکزی توفیق خدمت پیدا کرد. در قضایا با بسیار مستعدی و با اخلاص کار میکرد. بسیاری محکمات را قضاوت میکرد. همیشه مواظب کار خویش بود، بلکه وقتی مریض بود و در بیمارستان بود چند روز پیش دچار ویروس کرونا شد. در بیمارستان هم درباره کارها فکر میکرد. انسان بسیار اجتماعی، خوش‌طبع، دلیر، معامله فهم و زندگی مستعدی بود. مرحوم موسی بود. در بازماندگان به جز مادر 3 برادر، 1 همسر و 3 دختر به یادگار گذاشته. از خداوند متعال با مرحوم رفتار مغفرت و رحم کند. مراقب دخترهاش باشد، ببخشد و توفیق ادامه کاری خوب را بدهد. جنازه بعدی متعلق به آقای جوید اقبال از فیصل آباد است که در 63 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. پسر وی طلحه جوید می نویسد که در خانواده وی احمدیت از توسط جد بزرگ وی بابا چکیر آمد که اسمش به خاطر سازنده آسیاب و امیر این معروف شد. در کوچه ها با صدای بلند کارهای خود می کرد و در همین دوران اشعار حضرت مسیح را هم با صدای بلند می خواند تا درهای تبلیغ هم باز بشوند. به فضل خدا با قاعده نماز و تهجد ادا می کرد و اهل خانه را هم به نماز با جماعت توصیه می کرد، بلکه در خانه برای نماز با جماعت اهتمام می کرد. تلاوت قرآن کریم را منظم انجام میداد و ترجمه
هم میخواند برای مشاهده خطبه جمعه خصوصی سعی میکرد همراه تمام اهل خانه برمتیه خطبه را گوش میکرد. با خدمت دین بسیار علاقه داشت. بعد از آذای 84 وقتی با نوار صوتی خطبه خلیفه زمان را به جماعت ها منتشر می شد، نوارها را در کیسه انداخته با دوچرخه به روستاها می رفت. وقتی امتیه شروع شد ماهواره در خانه خود نصب کرد و مردمان در خانهش برای مشاهده خطبه می آمدند. در بازماندگان وی به جز مادر و همسر امت الواسط 2 پسر به یادگار گذاشته است. خداوند متعال با مرحوم رفتار مغفرت و رحم کند. ذکر بعدی متعلق به خانم مدیحه نواز همسر نواز احمد مبلغ سلسله غنا است که در 16 آوریل در سن 36 سال درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. وی در غنا بود و همانجا درگذشت. آقای مبلغ شوهر وی می نویسند من در همسرم در 16 سال زندگی صفات و ویژگی‌های زیادی دیدم. خانم بی‌نهایت صبور، با همت، همدرد و سرشار از ویژگی‌های قربانی بود. یک مادر بهترین و همسر باوفا بود. در غنا هر جا موقعیت پیدا می‌کرد کلاس‌های بچه‌ها را انعقاد برگزار می‌کرد و بچه‌های خویش را هم همراه قرآن می‌آموخت و خانواده شور با رفتار خوب برخورد می‌کرد. پاسخ دروشگویی نمی‌داد بلکه تحمل می‌کرد. بنده را هم توصیه به تحمل می‌کرد، توصیه دعا می‌کرد. در تربیت بچه‌ها هم به نکات ظریف هم توجه می‌کرد. اکثر به بچه‌ها برای برقراری ارتباط با برکات خلافت را تعریف می‌کرد. یک خانم غریب نواز خانم نیک بود. در بازماندگان به جز همسر 3 پسر فردا فراد صفی 13 ساله، فیضی 8 ساله، زارا 1 ساله است. همه بچه ها ماشاءالله واقفنوند. خداوند متعال دعاهایش را برای بچه هایشان قبول کند و درجاتش را رفعت ببخشد و رفتار رحم کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.